به روی چشم قربانش. یکی از عادات و رسوم مسلمانان قدیمیان و همچنین مسیحیان این است که کفش‌ها رو در بیارید قبل از اینکه وارد بشید. بسیار زیبا. دومین زیارتگاه برای قوم یهود است بعد از بیت المقدس به نام استر و مردخای. این هم ژنریشن و یا همون شجره و نسب نامی استر و مردخای هست به زبان عبری. از راست به چپ با 15 تا واسطه نسب میرسه به حضرت یعقوب نبی علیه السلام. قدمت بنا 2500 سال است تا زیر گنبد دست نخورده بهش. گنبد بالا رو در زمان ارغنشاه مغول براش میذارن 700 سال پیش تا امروز دیگه بازسازی نشده. این مقبره مردخای و این استر عمو برادرزاده. این صندوق ها را هم 200 سال پیش یک هنرمند توسرکانی براشون میسازه از چوب آبنوس. پارچه ها جنبه تبرک و نزورات داره. این هم 10 فرمان خداوند خطاب و حضرت موسی علیه السلام. حضورتون عرضه دارم که اینها توسط کوروش کبیر آزاد میشن از شهر بابل و عراق امروز در 2000 خورده سال پیش. عرض کردم که اسم اصلیش حدثه بوده ولی بعدا به علت زیبایی بی‌نهایت زیاد اون وقت لقب استرابش میدم. مورد توجه و عشق شدید خشایارشا قرار میگیره. در اون موقع هم در دربار خشایارشا توطئه‌ای توسط هامان نخست وزیر خشایارشا بر علیه قوم یهود شکل میگرفته که مردخای متوجه میشه استر را وادار میکنه وارد دربار خشایارشا بشه و اون توطئه را خنثی بکنه. همین کار را میکنه و اون جشن معروف پوری رو از شما تشکر کنم برای مهری که دارید و برای اون زنده باشید. احساسی که نسبت به حقیقتون دارید و نسبت به دین یهود و قربانش تمام عزیزانی که دور از وطن هستن واقعا همه‌شان سلامت باشن انشالله. חזרתי הביתה אחרי 20 שנה במבט ראשון דבר לא השתנה שני סוסים שורים לעץ התאנה קרטון על הבטון עם חץ לחתונה شما برای بقیه عزیزانی که امیدوارم هر چه زودتر بتونن بیان و اونجا رو زیارت بکنم برای خودشون. את שיר הצפרדעים
הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, צפלים סדוקים של תה, ביסקוויטים עם חורים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? תרנגולות פרות ופה ושם כבשים, שפן בורח כמו שפן לתוך הפרדסים, מרבד טלטן רטוב נוצץ באור ירוק, שועל שקרן בוכה בוואדי לא רחוק. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם?